ما با رضایت خودمون به دنیا میاییم و از دنیا میریم. فقط مامانم نمرده روحام، همه احساسات درونی و پیوندهای منم مرد. خاله بتول عمدن اونو خونش دعوت کرد و جلوی همه بی‌آبروش کرد. اون میدونست که مامان نمیتونه این ضربه رو تحمل کنه و با اون ازش حتی میتونه جونش رو از دست بده. این یه اتفاق نبود، این یه نقشه با فکر رو از پیش تعیین شده تو بود. دیوونه شدی دختر؟ این چه حرفیه که میزنی؟ مومنه اینجوری نیست. دقیقاً همینه. مگه من چی کار کرده بودم؟ چه بدی کردم؟ چه بدی در حقش کردم؟ یا اون مامان منو ازم گرفت. کسی انقدر بیرحم، انقدر ظالم مگه میتونه وجود داشته باشه؟ ساکت شو مومنه. مامان هر کاری کرد چون حق داشت. جای اون هر کسی بود همین کارو میکرد.